ای علی اکبر می تابان من مرو، از بر من غنچه خندان من مرو. ای علی اکبر می تابان من مرو، از بر من غنچه خندان من مرو. ای علی اکبر می تابان من مرو. ماشاءالله بلند دان من مرو. تو حاصل عمر منی بیچاره ای علی جان، علی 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 جان، علی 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 جان. تو حاصل عمر منی بیچاره ای علی جان، علی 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 جان، علی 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 جان. چشم و چراغ روشنم ای گل شای خوبان، علی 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 جان، علی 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 جان. چشم و چراغ روشنم ای گل شای خوبان، علی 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 جان، علی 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 جان. ای ماهی انور نوری چشمان من مرو، از بر من غنچه خندان من مرو. ای علی اکبر می تابان من مرو، از بر من غنچه خندان من مرو. ای علی اکبر می تابان من مرو، از بر من غنچه خندان من مرو. مرو به قربانت شوم مکن مرا پریشان، علی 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 جان، علی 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 جان. مرو به قربانت شوم مکن مرا پریشان، علی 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 جان، علی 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 جان. کی بشود دل برود به سوی قوم عدوان، علی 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 جان، علی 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 جان. کی بشود دل برود به سوی قوم عدوان، علی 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 جان، علی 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 جان. خانه من ویران مکن جان من مرو، از بر من غنچه خندان من مرو. ای علی اکبر می تابان من مرو، از بر من غنچه خندان من مرو. ای علی اکبر می تابان من مرو، از بر من غنچه خندان من مرو. ای علی اکبر می تابان من مرو، از بر من غنچه خندان من مرو. تو حاصل عمر منی بیچاره ای علی جان، علی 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 جان، علی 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 جان. تو حاصل عمر منی بیچاره ای علی جان، علی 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 جان، علی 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 جان. چشم و چراغ روشنم ای گل شای خوبان، علی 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 جان، علی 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 جان. چشم و چراغ روشنم ای گل شای خوبان، علی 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 جان، علی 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 جان. ای ماهی انور نوری چشمان من مرو، از بر من غنچه خندان من مرو. ای علی اکبر می تابان من مرو، از بر من غنچه خندان من مرو. ای علی اکبر می تابان من مرو، ماشاءالله غنچه خندان من مرو. مرو به قربانت شوم مکن مرا پریشان، علی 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 جان، علی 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 جان. مرو به قربانت شوم مکن مرا پریشان، علی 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 جان، علی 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 جان. کی بشود دل برود به سوی قوم عدوان، علی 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 جان، علی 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 جان. خانه من ویران مکن جان من مرو، از بر من غنچه خندان من مرو. ای علی اکبر می تابان من مرو، از بر من غنچه خندان من مرو. ای علی اکبر می تابان من مرو، از بر من غنچه